هر وقت خواستی بی‌طرف بگو ببرمت. باشه فقط همین؟ حواست کجاست تو؟ چیزی شده؟ چرا اینقدر ساکتی؟ نه اصلا. رسیدی ما نمیخوای پیاده شی خانم؟ بهت زنگ میزنم فعلا برو داداش باشه. زن داداش ترلان راست میگه. حتما مادرش مجبورش کرده. با این همه تحصیلات آخه این چه فکریه تو میکنی؟ راستش من خیلی به این موضوع فکر کردم. دیدم که تک تک حرفاش راسته. یه توضیحی به من بده که بفهمم کدوم حرفش درست بوده. میدونی پسرایی که خارج زندگی میکنن هر کی که مادرشون بگه رو قبول میکنن تا وقتی که نیستن به خانوادهشون خدمت کنن، ولی میدونی تو خارج اونا با دختری که دوست دارن میگردن. اینو آبجی ترلان بهت گفته؟ نه خودم میدونم. 1000 تا مورد دیدم. تمنا چرا نمیخوای قبول کنی که اون از من قشنگ تره ها؟ آخه چرا فکر میکنی زیبا نیستی؟ برای هر کس معیارهای زیبایی فرق دارن. زیبایی هم تو نظر کسیه که میبینتت. بعد از همه مهمتر علی خودش تو رو پسندیده چون من اونجا بودم. دیدم چقدر ازت خوشش اومده، با ذوق نگات میکرد. بعد یه چیز دیگه قول بده از امروز به بعد دیگه از این فکر نکنی. من برم چای بیارم. داداش حسن رو بگم بیاد. الان بهش زنگ میزنم. چی داشتی میگفتی تمنا؟ چی؟ کجا میری؟ فکر کنم گاز روشن گذاشتم، بهتر برم سراغش. حاج آقا داشتن صحبت میکردن، گوش نمیدی؟ چی حاج آقا؟ چی داشتی میگفتی؟ آره پسرم داشتم میگفتم دوره ما شاگرد کفش استاد و جفت میکرد. به به جای شاگردای الان بچه های الان پناه بر خدا از دست اینا. ای خدا بابا پسرم ما جرأت نمی کردیم تو چش استاد نگاه کنیم. حالا تمنا شاگردای تو هم همینطوری هن درسته؟ یعنی چطوری؟ یعنی که بی ادب، بی نزاکت، نه گوش میدن نه میفهمن. بچه ها چرا؟ ولی الان بزرگترها نه میفهمن نه گوش میدن. پاشو کویسر، میخوام لباسمو نشونت بدم، تازگی ها دوختمش. شما صحبت کنین عمو جان. آره پسرم داشتم میگفتم ببین چقدر دور و زمان عوض شده. هم خودتو نگاه کن چه وضعی داری. این چه وضعی آخه؟ تمنا من فقط اومدم تو رو ببینم، بعد تو رفتی برای خودت تو اتاق نشستی. آخه این یعنی چی؟ بعد کاری که تو کردی آخه اون چه کاری بود؟ من مگه چی کار کردم؟ بفرما. حتی نمیدونه چی کار کرده. واقعا نمیدونم چی کار کردم. چرا اینطوری جلوی عمو جان صدا میکنی؟ به نظر جالبه؟ خب آخه خیلی خوشم میاد اسم تو بگم، برای همین. چطور؟ مشکلی داره؟ چی داری میگی آخه؟ عمو جان چه فکری میکنه؟ هیچ فکری نمیکنه. تازه خوشحالم میشه که تازه دوماد چقدر به عروسش اهمیت میده. وای من نمیتونم هیچی رو بهت بفهمونم. نه خودم نمیخوام بفهمم. تازه کسرم منو دم در رد کرد. منم تو کوچه منتظرش وایسادم تا بهم زنگ بزنه. ببینم تمنا
چیزی شده؟ همه چی خوبه؟ کوثر از صبح ناراحته ولی وقتی از پیش تو برگشت همه چی خوب عادی بود. چی شده خب؟ نه من نمیدونم. یه چیزی هست. نمیخوای بهم بگی؟ وای حالا چیزی نشده. کوثر دیوونه است. تو الکی نگران شدی. پس یعنی حتما یه چیزی شده. نمیتونم بگم. نگو خودم میفهمم. خداحافظ.